سه اول که افتادن به جونش و کشون بردنش تو طویله، دخترک جیغ میزد و با گریه التماسشون میکرد یه جوری کارشو تموم کنه که کمتر عذاب کشن. آخه اون وقتی 10 سالش بود بیده بود چه بلایی سر خواهر بزرگش آوردن. راهله میدونست مرگش حتمیه. فقط خواهش و التماسش برای این بود که زود خلاصش برن و مرگ وحشتناکی و براش تدارک ندیده باشی. اون موقع بی خیالش شدن و بردنش تو، اما چند ساعت بعد دوباره ماجرا شوش. اونا تصمیمشون برای کشتن دختر بیچاره حتمی بود و شاید بزرگترین لطفی که درش کردن اجابت خواسته یا آخرش بود. اما مگه دخترک بیچاره چه جوری مرتکب شده بود که سزاوار چنین پایانی تو 15 سالگی بود؟ راستی یه چیز دیگه، ماجرای خواهرش چی؟ آیا اونم در آیگاه آخر قبل از مرگ مثل راهله التماس بکرد؟ سلام دوستان، خوش اومدید. شما بیننده و شنونده یه پرونده دیگه از سری ویدیوهای ما هستی. پرونده رقص وحشیانه راهله رافدار و جنایت کوبنی که به دنبال قتل اون فاش شد. اگر به این سابچه از موضوعات حالا واندید خوشحال میشیم کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا ویدیوهای جدید رو از لحظه نت. پرونده این جنایت ترسناک 22 تیر ماه 1402 رسانه‌ای شد و زاویه نگاه دوربین‌های خبری و به روستای رازی تو اطراف خوری برگردوند. خونه خبر این جنایت ازش بیرون زد و رسانه‌ای شد و پای چند تا خبرنگار رو هم به اون روستای دور افتاده باز کرد. برای اهالی روستا کاملا آشنا بود. هنوز در و همسایه ماجراهای مرگ مشکوک یه دختر دیگه از این خونه تو سال 97 رو یادشون نرفته بود که دوباره خبر یه مرگ دیگه از اونجا به بیرون دست کرد. صبح پنجشنبه 22 تیر ماه اهالی روستا با فریادای برادر و پدر راهله از خواب بیدار شدن که در تریدشون رو باز گذاشته و سعی داشتن با داد و فریاد اهالی روستا رو بکشونن داخل تریگر. انگار میخواستن همه صحنه مرگ رو ببینن و باور کنن که به واقع چه اتفاقی افتاده. جنازه راهله، دختر کوچیکه خانواده، از صف طویل آویزون بود. اون خودشو دار زده بود. راهله راهدار فقط 15 سالش بود که اینجوری جنازش تو هوا تاب خورد و مرگش اهالی روستا رو تو شوک فرو برد. راهله رو 3 سال پیش و وقتی تنها 12 سالش بود شوهر دادن به یه پسر 26 ساله. خیلی تلخ و دردناکه که یه دختر بچه 12 ساله میشه اسباب بازی جنسی یه مرد کارگر 26 ساله. تو روزای اول راهله هیچی از هیچی نمیدونه. یعنی نمیدونه زن چیه، شوهر چیه، اون چی کار باید برای شوهرش بکنه و وقتی میفهمه شوهر میخواد باش بخوابه از ترس فرار میکنه و برمیگرده خونه باباش. مادرش اما میفهمه برای چی برگشته، به شدت کتکش میزنه و اونو برمیگردونه خونه شوهر. راهله تو خونه شوهر یه چیزیه شبیه برده، شبیه کنیز 13-14 ساله‌ای که صبح تا شب باید خونه داری کنه و شب تا صبح هم به شوهر گردن کلفتش سرویس جنسی بده. به همه اینا اعتیاد شوهر و کتک زدن‌هاشو هم اضافه کنی تا بفهمی چرا کاسه صبر راهله سرریز شد و با اینکه میدونست خونه یه باباش هم کسی منتظرش نیست از خونه شوهرش اومد بیرون و برای مرتبه دوم بعد از ازدواجش برگشت خونه پدرش. راهله راهدار عصر روز 20 تیر ماه برگشت خونه پدرش و صبح روز 22 تیر جنازش تو طویل پیدا شد در حالی که خودکشی کرده و خودشو دار زده بود. اعضای خانواده راهله با سر و صدایی که به راه انداختن و اهالی روستا و در و همسایه رو کشوندن دو طویلشون اصرار داشتن بگم راهله خودکشی کرده. با این حال و با وجود این که حتی برخی اقوام و دوستان و نزدیکان جنازه دار زده شده ی راهله رو تو طویله دیدن، اما کسی خودکشی راهله رو باور نداشت و پچ ترسناکی بین اهالی روستا دهن به دهن میچرخید چه خبر از جنایتی هولناک میدان. در اینکه اهالی روستا و در و همسایه کاراگاه باشن و چیز خاصی دیگه یا شنیده باشن که فرضیه قصد رو تایید کنه. نه، چیزی که حرف و حدیث‌ها رو به اوج رسون این بود که خونه پدری راهله راهدار بوی مرگ میداد و هنوز کسی یادش نرفته بود 5 سال قبل هم جنازه یه دختر دیگه از این خونه اومد بیرون. اون روز هم دقیقاً عین همین روز مرگ راهله اعضای خانواده با داد و فریاد اومدن بیرون و سن و صدا را انداختن که ریحانه دختر بزرگشون از پشت بوم به پایین صعود کرده.
اما دروغ میگفتن و همسایه ها صدای ریحانه رو شنیده بودن که التماس میکرده پرتش نکنن پایین. ریحانه خواهر بزرگ راهله رو سال 97 از بالای بام به پایین پرت کردن و کشتن و تک تکشون هم شهادت دادن ریحانه اتفاقی افتاده پایین و همه چی حادثه بوده. نه کسی بازداشت شد و نه خبری از مجازات بود. جرم ریحانه این بود که از خونه شوهرش قهر کرد خونه. ریحانه رو بگه تبعی افغان شوهر داده بوده یا بهتره بگیم فروخته بودن. ریحانه 14 ساله اما بعد از مدتی از خونه شوهر فرار میکنه و برمیگرده خونه پدرش که اینطور وحشیانه کشته میشه. زمانی که ریحانه کشته شد راهله فقط 10 سالش بود و همه چی رو دید و در حقیقت میدونست چه بلایی سر خواهرش اومده. با این حال چنان روزای تلخ و سختی رو تو خونه شوهر تجربه میکرد که با وجود اطلاع از سرنوشتی که احتمالاً در انتظارشه باز هم عطاریه موندم تو خونه شوهر رو به لگاش بخشید و برگشت خونه باباش. خونه چه دادگاهش شد و جنازه راهله حدود 36 ساعت بعد از برگشت به خونه پدرش حلق آویز شده از صف دلیل پیدا شد. جنازه پزشکی قانونی منتقل شد و با اینکه پدر و مادر و اهالی اون خونه مدعی بودن راهله خودکشی کرده، اما باز شدن پای پلیس جنایی به روستا و روند تحقیقات که دنبال باطل میگشتن نشون داد پلیس اعتباری به خودکشی نداره و فرضیه قتل عمدی رو محتمل میدونه. فرضیه‌ای که تو پزشکی قانونی هم تایید شد و علت مرگ چیزی غیر از دار زدن عنوان شد. به گزارش پزشکی قانونی راهله قبل از اینکه به دار آویزون بشه به دلیل خفتگی ناشی از انسداد شریان‌های تنفسی کشته شده و جنازش صرفاً برای صحنه‌سازی از صف و تلید آویزون شده. اما قبل از اینکه گزارش پزشکی قانونی هم برسه پلیس به پدر و مادر راهله به عنوان عاملین جنایت مظنون شده و دستور بازداشتشون رو صادر کرده بود. گزارش پزشکی قانونی تنها تأییدی بر این فرضیه بود. ابتدا روایت یکی از رسانه‌های محلی چه تو مثل ما نزدیکان این خانواده صحبت کنه رو بشنوی و بعد بریم سراغ ادامه ماجرا که پدر و مادر این دختر تو بازجویی چی گفتن و چه سرنوشتی در انتظارشون بود. یکی از اقوام این خانواده که به خوبی اونا رو میشناسه و از نزدیکم باهاشون در ارتباط بوده و ماجرای قتل خواهر بزرگتر رو هم به خوبی به خاطر میاره. جزئیات قتل راهله در روز 22 تیر ماه 1402 رو اینطور شرح داد. راهله از ارومیه به خونه پدرش میاد و میگه دست داره از همسرش جدا بشه و به خونه خواهر دیگه‌اش که سالهاست تو تهران زندگی میکنه بره. وقتی پدر و برادرش میفهمن چه تصمیمی داره میبرنش تو تعویده تا خفش کنن، اما سر و صدا میکنه و موفق نمیشن و برش میگرده من تو خونه. راهله فکر میکنه بهش رحم کردن و ازش گذشتن. اما مادر بیرحمش نصف شب حدود ساعت 2:30 با بالش به راهله حمله میکنه، بالش رو روی صورتش میذاره و انقدر فشار میگه تا نفس راهله بند میاد. پدرش هم اونجا بوده و همه چی رو دیده. بعد از اینکه نفس راهله بند اومده اونو بردنش تعویده و از صف آویزونش کردن تا مثلا بگن راهله خودکشی کرده و بتونن از زیر بار مجازات فرار کنن. اما هم در و همسایه و اقوام میدونن خودشون کشتنش و همین که نیروی انتظامی فهمید ماجرا چی و برای همین بازداشتشون کرد. همینطور که این فرد مطلع از ماجرا گفت پدر و مادر راهله هر دو به اتهام قتل بازداشت و راهی زندان خوری شدن. مادر تو بازجویی سعی داشت همه چی رو انکار کنه و اصرار داشت بگه دخترش خودکشی کرده، اما بالاخره پدر به حرف اومده و همه چی رو گفت. مادر راهله به اتهام قتل عمد و پدرش به اتهام معاونت تو قتل دخترشون راهی دادگاه شدن. اما در نهایت اولیای دم رضایت بدون قید شرط دادن و دو متهم تنها از منظر عمومی جرم محاکمه شدن و مادر راهله 3 سال و پدر هم 6 ماه حبس گرفت. البته پرونده قتل ریحانه خواهر بزرگ هم غیر قابل پیگیری اعلام شد و با اینکه عموی راهله و ریحانه تو دادگاه حاضر شد و به عنوان شاهد تو هر دو پرونده در قتل برادرزاده‌ها شهادت داد، اما تغییری تو حکم داده نشد و پرونده قتل این دو خواهر به همین راحتی بسته شد. ممنونم از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید و اگه هنوز عضو کانالمون نشدید با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت